سلام، حال شما؟ سلام. یا الله. ماشاءالله. یا شیخ. سلامت. الله سلامت. آقا جون سلام. آه سلام. سلامت باشید. سلامت باشید. سلامت باشید. خسته نباشید. همه چیز هم هست میگن. به امید خدا. خدا قوت. دفاع کردیم در داخل مساجد بارایی که هست هر زمان نیاز بشه به سرعت ما قرار خدمات رسانیم یه اسکان و تنظیم مساجد کاملا کوشش میکنیم بعد نیروهای انسانی هم تنگیه بشه تنظیم کالاش خیلی خدا قوت. 4000 شعبه زنجیری به استان بود فروشگاه زنجیری 4000 شعبه خدمات بعدی رو هم در حقیقت در اینجا تکمیل بکنیم، سیستم آموزشی رو درست کنیم. خیلی حواستون باشه. خدا بهتون کمک کنه. موفق باشید ان شاء الله. سلامت باشید.